خوشا عشرت سرای کابل و دامان کهسارش، که ناخن بر رگ گل میزند مژگان هر خارش. خوشا وقتی که چشم پرجبینش خوشچین گردد، شوم چون عاشقان و عارفان از جان خریدارش. چه موزون است یارب، چه موزون است یارب، طاق ابروی پل مستان، خدا از چشم شوخ زاهدان بادا نگهدارش. هموطنان عزیز و نازنین، مردم شریف و دوست داشتنی افغانستان، امیدوار هستم که روزهای سرد زمستان را در کنار خانواده هایتان به گرمی استقبال نمایید. در اوج سر و صداهای ساخت و ساز در کابل برنامه را اندازی کردیم زیر نام شام کابل. در برنامه شام کابل مهمانانی از اقشار مختلف جامعه می داشته باشیم و موضوعات مختلف را با ایشان به بحث می گیریم. در برنامه شام کابل دغدغه ما ای است که بتوانیم هم میهنان عزیز ما که دور از کابل قشنگ هم هستند با شنیدن نام برنامه شام کابل به یاد و خاطراتشان در کابل بیفتند. جای خوشحالی است که در آغازین برنامه شام کابل مهمان عزیز و دوست داشتنی را داریم که نامشان این روزها با نام کابل گره خورده. جناب نعمت الله بارگزی، سخنگوی محترم شاروالی کابل را امشب در برنامه با خود ما داریم. بارگزی صاحب بفرمایید. بخیر باشین. خوش آمدید. سلام، حسن شکر. بخیر باشین. خیلی سلامت. بخیر باشین. بفرمایید. خوب هستین ان شاء الله. صحتتان خوب است. یک گلاس چای خوش اشتها دارین ان شاء الله. خسته نباشین. قربان. مصرفیتایتان خیلی زیاد است این روزا. میفهمیم، درکتان میکنیم. بسیار تشکر که برای خودمون بندازیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تا خود چای بنداز یک سلام علیک داشته باشیم. مجددا سلام برای خودت، برای تمام بیننده های عزیز و وطندارای گل. امید که عالمگی خوب باشه و شامشان بخیر. بخیر باشین. بارگزی صاحب گرامی، این روزا سر صداها زیاد است. بر رسانه ها هم هستین، بر مجالس هم زیاد میبینیم، تان مصروف هستین. چه کارا میکنین؟ چه مصرفیت دارین؟ والا قصه اساسی شما میدونین داستان شاروالی کابل یک داستان 24 ساعته است، چون شهر یک شهر زنده است و باید در هر موضوعش متوجه باشین، حضور داشته باشین. و یک خانواده کلان تقریبا 9,500 نفری در شاروالی کابل اونا کار میکنن، زحمت میکشن و می افتخار به من رسیده که من بتونم زحماتشان را با شما دوستا، با رسانه و با شهروندا شریک بسازم. کارهای مختلف در شاروالی کابل جریان داره، از بحث پروژه‌های انکشافی که بحث پل‌های هوایی یک بحث بسیار اساسی و مهم است و الحمدلله بسیار خوب پیش رفته، تا مباحث پلانگذاری شهر و سرک‌ها و موضوعات دیگه جریان داره و همچنان آدرسیابی شهر، توجه به بعضی از اعتراضات، صحبت‌ها و همچنان بسیار قصه‌های دیگه. بخیر باشین. مجبور هستیم در آخر یک صنف ادبیات هم بگیریم. در کتاب میکنیم، سر اون موضوعات هم میاییم. بارگزی صاحب گرامی، بارگزی صاحب این روزا شما را بیشتر میبینیم به رسانه‌ها. به خانواده هم فرصت دارین؟ والا فرصت خدا دادیم. خانواده ما فعلا مسافر هست دیگه، بیا ایزو تاش فرصت داریم برای ان شاء الله. خوب است که خانواده هم مسافر هستن، شما مصروف رسیدگی به امورات مردم هستین. بارگزی صاحب گرامی، اولویت‌های شاروالی کابل چی است فعلا؟ ببینید، شاروالی کابل یک شهر کلان را که متاسفانه غیر پلانی رشد کرده باید مدیریت بکنه و بدون شک در شهرهایی که غیر پلانی رشد کرده بحث اساسی در مدیریت شهر مسئله پلانی شدن شهر است که با گزینه‌های مختلف به پیش میره. یک گزینه اساسیش است که با توجه به نیاز ساحه و منطقه و بر اساس پلان‌های منظور شده شما مجبور هستین تطبیق پلان را با عهده بگیرید که شما خبر دارین که در هر سال شاروالی کابل پلان‌های انکشافی مختلف را در شهر داره. امسال که سال 1404 هست و هنوز هم 2 ماه کم و زیاد مانده، ما 258 پروژه انکشافی به ارزش 8.1 میلیارد افغانی در شهر کابل داشتیم و عملاً در ادامه تطبیق از او داریم گام برمی‌داریم. و در این حال پلان‌های سال 1405 که اونها هم قطعاً پلان انکشافی خوبی است و احتمال زیاد حجم مصارفی که ما امسال کردیم در سال آینده زیادتر هست، اونا هم در دست منظوری گرفتن و همچنان تایید هستند که سر از هم کار جریان. بارگزی صاحب، در ادامه سوالات زیادی است که از شما خود پرسیدیم. یک چیزی که این روزا سوال از برای مردم، کسانی که از دور میبینن فعالیت‌های شما را، کارکردهای شما را و در جامعه هستین و در اواخر خیلی آدم دوست داشتنی هم شدین. لطف مردم. کارهای شاروالی کابل فعلا انجام میده که مردم باور نمیکردن. اصلا خود ما باور نداشتیم. یک چیز کمی عاطفی بریم، خانه‌هایی را که تخریب میکنید چه حس دارین؟ ببینین، یک چیزی هست که شما مجبور هستین یک گزینه را انتخاب بکنید.
وقتی که میبینین که شهروندای عزیز به خاطر از رفتن از یک مسیر به مسیر دیگه به صدها و هزاران و 10,000 موتر منتظر میمانه، اما این طرف میبینی یک ساحه به نوعی غصب شده یا پلانش تطبیق نشده، مکلف به تطبیق پلان است. این حالا میرسیم روی استملاک خانه ها. زمانی که خانه استملاک میشه دلیلش چی است؟ شارولی کابل هیچ وقت حق نداره به خاطر پروژه های خاص خود جای استملاک کنه، فقط پروژه عامل منفعه. باید سرک جور شود، از سرک عام مردم استفاده میکنن. اگر چندین خانه استملاک میشه در مقابل چی میگیرن؟ هم خسارت زمین هم خسارت ساختمان خود را میگیرن. یعنی موضوعی نیست که خدای ناخواسته زمین و خانهشان از او گرفته شود و منتها در مقابل چیز نگیرن. هم اونا به حق خود میرسن و همین طرف یک حق کلان و مردم که رسیدگیشان به نقاط مختلف شهر است به او رسیدگی میشه. و بدون شک قصه ای است که از یک طرف که میبینیم مایوس کننده است، اما از طرف دیگه باز با گفته یگان تا با قدرت میتونیم بگیم که در مقابل اونا خساره خود را دریافت میکنن و میتونن که در مقابل خانه یا جایدادشان که دست میره یا بر خود خانه خریداری بکنن یا خانه برای خود میتونن کرایه بکنن یا موضوعات دیگه. و یک قصه را براتون بگم، در تمام جایدادهایی که شارولی کابل استملاک میکنه تمامش نمیره. ما مثلا در یک جای اگه 200 جایداد 300 500 یا 600 جایداد استملاک بکنیم، نهایتا 15 تا 20% نهایتا 30% مکمل جایداد میره. از یک آدم نیم متر دیوارش هم که برای یک جایداد است، دقیقاً 10 سانتی دیوارش هم که برای یک جایداد است. مثلا اگه 5 اتاق داشته باش، نیم اتاقش هم برای از یک اتاق جایداد است. اما کوشش کلی است با صورت که ما فعلا به خرج دادیم تقریبا 5.2 میلیارد افغانی، یعنی 5200 میلیون افغانی برای شهروندای عزیزی که خانه‌هاشون در مسیر استملاک اختصاص داده نشده، پرداخت شده. این نقداً پرداخت شده و احتمال داره که این موضوع 2 برابر و 3 برابر هم شه و روزانه زمانی تیمرالشان اسنادشان تیمرال میشه، اونا میان حق خود را میگیرن و این 5.2 میلیارد افغانی این امکان داره هفته دیگه 3 میلیارد شه و یک ماه بعد 4 شه و به این شکل زیاد شه. ان شاء الله. بارگزای صاحب، چیزی که مهم است و هموطنان عزیزم گاهی در این جامعه ما هستیم سوال از برشان، وقتی نمره ها خریداری شده، خانه ها خرید و فروش شده، فرض کنین گذشته هم زیاد نمیریم دمی 20 سال، بله این آگاهی دهی برای مردم داده نشده بوده که کجا ماستر پلان شارولی هست، کجا نمره ها به سرک نره و در آینده ای مشکلات ها قبلا برای مردم آگاهی داده نشده بوده. اینجا چند قسم قضیه است. یک موضوعی است که هیچ کس ارج نمیگذاشت به شارولی کابل که وقتی که آبادی میکنه بیا شارولی کابل اجازه بگیره. ما شما همگی همینجا بودیم دیگه، ما حداقل دمی اداره خوب بودم دیگه. اونجا باید به سیستم های دیگه پیش میرفتن. ما بسیار از جایدادار داریم، برای ما هم جالب است و از یک طرف برای خودشان هم جالب. مثلا از یک نفر جایدادش 5 بیسه زمین داره، تقریبا 2 بیسه ساختمانش هست، در سرک برابر شده، پشت سر ساختمان خود 3 بیسه زمین خالی داره اما نمی ساختمانش میره. اگر همون زمانی آدم می آمد از ما اجازه میگرفت، سرک معلوم بود، قسم معلوم بود، میگفتیم که ایره 10 متر عقب‌تر جور بکن، هم زمین سفید استفاده میشد و این سایه که امروز استملاک میشه ما مجبور نبودیم خسارت ساختمان بدیم برشان. از دو شارولی کابل هم مصارف کم میشد، با او آدم هم به جنگجوی سرگردانی پیش نمیرفت. این یک بخش قضیه است. بخش دیگه چی بود که شما خبر دارین که هر بخش کابل به نام یک نفر بود و بسیاری از اسناد است که پیش ما میای وقتی که میبینیم جالب است، اسناد نوشته کردن که از شخص ما، یعنی از شخص ذمہ دار هستیم، از دولت نه. این خودش نشان دهنده است که زمین دولتی است. یعنی اگر شخص دعوا بکنه سر زمین، چون دیگه ما وقت زور داشتیم، ما در کنارت هستم، ما جوابگوی هستم. اما اگر دولت ادعا بکنه ما جوابگوی نیستم. و این اسنادی که ما عموما میبینیم با یک بیع بسیار پایین است. یعنی مثلا نمونه سر کوتل براتون میگیم که یک مردم آمدن که برشان خسارت ساختمان همگی را دادیم برشان. شما میبینید که 5 بیسه زمین در هیچ وقت در شهر کابل خصوصا 15-20 سال پیش $2000 $1500 نبوده تا $500 هم است. دقیقاً. یعنی یک پول بسیار ناچیز گرفتن و او طرف هم کسی که خریدارم بوده جنجال نکرده و گفته صحیح است دیگه تا هر وقتی که شد بازم خسارت ساختمان شد. همون گپ وطنی ما زیر کلا خد او موندن رد شدن. نه دیگه قصه آرد چی است آسیاب. دقیقاً. و هم کند بود یا هم تر بود خجور آمدن. بارگزای صاحب، در ارتباط سرک هایی که ساختمان های زیادی را تخریب کرده، یکی سرکی است که شما قرار است که از طرف مکرویانا به طرف سلیم کاروان چهارراه بله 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 بله. و همین سرک دشت برچی بعضیا میان به گونه مطرح میکنن که گویا ساحات مشخص از قصدن این کار صورت میگیره. اما پلان کاری که شارولی کابل داشته یا آگاهی دهی چقدر وقت‌تر بوده برای مردم داده شده آگاهی که فلان سرک از فلان قریه یا از منطقه رد میشه، مردم آمادگی خود بگیرن. حتی گاهن با مردمای آدم مخاطب میشی که
میگه که من در خانه نشسته بودم آمده مثلا بلدوزر آمده یا مثلا نفرای امنیتی آمدن خانه مرا ویران کردن، سر صدای در سوشال میدیا هم شما بیشتر آنم میبینین میشنوین. این چگونه است؟ به این مردم آگاهی دهی شده بود نشده بود؟ اینطور است که پلانی که امیال در گوشه‌های تک تک ما شما است و همگی میتونیم ببینیم در کدام قسمت شهر کابل ما شما سرک داریم که این خودش نشان دهنده است که همه چیز شفاف است و هر شهروند در گوشی خودی را دیده میتونه، در جیب یک نفر نیست. این تطبیق میشه در شهر کابل. حالا تطبیق از امکان داره 5 سال زمان ببره، 10 سال 15 سال متناسب با بودجه و وضعیت شهر. این یک بخش قضیه است. یعنی هیچ نابطور نبوده که ما مثلا یک سایه مشخص را بخوایم که همیشه همونجا کار بکنیم یا همیشه همونجا کار نکنیم. ما 22 نایه در شهر کابل داریم، پلان‌های همه سال در گوشی است. کدام سال میخوای بعد بگیم که خصوصا در 4.5 سال گذشته در کدام ساحه ما پلان داریم؟ در تمام شهر کابل هیچ ناحیه ما نداریم که در پلان نداشته باشیم، سرک نداشته باشیم. خب هر ناحیه باز اولویت‌های خود را داره. ما نواحی را داریم که میتونه دو گذر را به هم دیگه وصل کنه. نواحی را داریم ما شما یا سرک‌های را ما شما داریم که میتونه دو سرک فری را وصل بکنه. نواحی را داریم که کابل را وصل میکنه با یک ولایت. نواحی را ما داریم که شمال و جنوب افغانستان را به هم دیگه وصل میکنه. سرک کوتل، ناحیه 7 و این طرف دیگه ناحیه 5 کمپانی، اینا با هم دیگه بسیار تفاوت داره. یعنی ما نمیتونیم که اولویت سرک کوتل را برابر بکنیم با یک سرک بسیار عادی در ناحیه 19. اول باید و بعد از او شو. یعنی این تیپ انتخاب ماست که تقریبا 27 میلیارد در مد نظر گرفته میشه. این یک قصه است. میایم سر موضوعی که شما مسئله استملاک میگین. حداقل 4 ماه قبل حداقل تکرار میکنم برشان خط اندازی میشه و آگاهی داده میشه. مثلا سرک بی محرو چاراشید شما میگن حداقل 8 ماه پیش اطلاع رسانی شده بود برشان. 8 ماه پیش. خب قصه چی است؟ وقتی که این 4 ماه تمام میشه باز هم ما 2 ماه 1 ماه 20 روز دیگه هم برشان صبر میکنیم. بالاخره به یک نقطه میرسه که باید بیا ریسکواتر را استاد بکنی که وقت دیگه تمام است. بله. متاسفانه ما خب منتظر فرصت میباشیم در نقطه 90 که رسیدیم دیگه باز اینطور است که یک بخش ما میخوام بر شهرونده عزیز بگویم. این قصه است که مثلا در سابق که شهرولی کابل پلان ساخت یک سرک نمیگیری 20 رقم سفارش های سیاسی بود، رفاقت های سیاسی بود. مردم فکر میکنه که خب شاید فلانی زندگی میکنه اینجا نشه و فلان گپا. نه، فلان گپا نیست. ما اول پلان گرفتن پلان نمیگیریم به خاطر ساخت یک سرک. وقتی که نوبتش شد در ردیف آمد و باید جور شد او را دیگه با زور خداوند انشالله جور میکنیم. اول منابع مالیش تنظیم میکنیم به خاطر ساخت سرک، دوم منابع مالی به خاطر حق استملاکی شهروندای عزیز است و بعدش هم اجراش انشالله. بخیر باشین. خوب است که آگاهی بر مردم ما باشه چون عام مردم در جریان نیستن. کسانی همیشه که هست، همیشه در مسائل برشان هست، برشان فرم داده میشه، ویدیوهاشان هست، استعلام داده میشه، شستشان گرفته میشه. کسی نمیتونه. نه کسی که میگه گلایه میکنه که گویا ما خبر نبودیم. این بارگزی صاحب عملا میگه که ما بر مردم آگاهی دهی میکنیم، مردم خبر میرسونیم 4 ماه 5 ماه قبل تا اینکه خانه های خود را یک بار در دفتر ما بیا که در کدام ساحه بودی که برش آگاهی دهی نشده. بعد ما چون در بحث آگاهی دهی که چندین بار ما میریم ویدیوهای همه ناحیه را میگیریم، همه نواحی را میگیریم، آرشیو میکنیم ما در اونجا. بخیر باشین. از تقریبا میگذریم. پس از یک میان برنامه کوتاه بر ساخت و سازا از بارگزی صاحب سوالات خود را داریم، ان شاء الله که میپرسیم از پیششان. هموطنان عزیز و نازنین دوباره خوش آمدین. بارگزی صاحب امرای ما هستند. از تخریب ها میگذریم بارگزی صاحب. در اواخر ساختمان های خیلی زیادی در گوشه و کنار کابل در حال ساختن است. بله. ساخته شدن هستند. خیلی بلاک های بلند در کابل ساخته شده. پلانتان چی است؟ به مردم مزاحمت ایجاد نمیکنه؟ کسایی که توانایی ندارن که خانه‌های بلند بسازن. خیلی بلاک سازی در هر کوچه که بودی که 5 نمره 6 نمره در حال بلاک ساختن بلاک هستند. چگونه از شما در جریان هستین؟ بله یک خشت هم اجازه نمید شهرولی کابل بدون داشتن جواز کسی بالای همدیگر بمانه. چون ما نمیخوایم که خلاف پلان چیزی رشد بکنه و مثل امروز ما مجبور باشیم به خاطر تطبیق پلان تنها خساره ساختمان 5.2 میلیارد افغانی پرداخت کنیم. با این پول ما 3-4 پول برکی میتونیم جور بکنیم. یک اساس. یعنی اگر رشد فعلی ما پلانی باشه در آینده مصارف استملاکی نداریم. این حالا میایم سریع که خب یک جای 4 منزل، یک جای 6، یک جای 12، یک جای 15. یک زونینگ پلان مشخص بر تمام شهر کابل است. از سرک‌های 60 متره گرفته 45 متره، 30 متره، 20 متره که کجا چند منزل حق داره. این حال یک قصه سابق بود که مسئله کلکینا مزاحمت میکرد بر شهروندا که فرمان مشخص آمده
خصوصا نقشه‌ای که فعلا ویزا میشه تمام مسئله همسایه دیده میشه که به هیچ عنوان نباید حریمش تحت تعرض باشه و اونا که در قبلا ساخته شده شهروندان عزیز اگر تحت تعرض هستن میتونن که عریضه بکنن. شهرولی کابل موضوعشون مطلق مطابق هم فرمان بررسی میکنه. و قصه چی است؟ مثلا شما در یک کوچه میرین که 4-5 نفر 4 منزل 6 منزل جور کردن و شما نمیتونین بگین که خب آدمی که در کنار جور نکرده ای دیگه حق نداره جور بکنه. سقف شما تعیین میکنین، مثلا در این راستا پس از اون پلان 4 منزل است، در اینجا 6 است، در اینجا 10 است، در اینجا 12 است، در اینجا 9 است. سقف شما تعیین میکنین. یکی یک نفر امسال جور میکنه بس شخصیش است، سبا جور میکنه بس شخصیش است. و از یک بود دیگه ما شما باید بسیار خوشحال باشیم که علاقمندی به ساخت مسکن و خانه بسیار زیاد شده. بله دقیقاً. چون ساخت و ساز سرمایه گذاری از زمانی که سرمایه گذاری شود رشد ایجاد میشه. اگر نیازمندی نباشه سرمایه گذاری انجام نمیشه. و این خودشان از دید رشد اقتصادی در شهر یک زنجیره مکمل است که به هم دیگر وصل میشه. فرهنگ شهرنشینی را متوجه هستین؟ اینطور از فرهنگ شهرنشینی باز مثل ساختن بلاک نیست که بودجهش بیاری 1 سال 1.5 سال بعد خوب یک ساختمان جور کرده بتونی. فرهنگ شهرنشینی ساخت و ساز ذهن مردم است. ذهن مردم هم نیازمند به است که حداقل 1 نسل 2 نسل کار بکنید شما. یعنی ما امروز صحبت‌هایی که در بحث فرهنگ شهرنشینی داریم از یک طرف مبحث آگاهی و فرهنگ سازی است، از بحث دیگه بعضی جا اصلاح فرهنگی ما نیاز داریم که او از ساخت فرهنگ کرده بسیار سخت‌تر و زمان گیرتر است. و در کنار این موضوع ما باید متوجه باشیم که نسلی که امروز 6 ساله و 7 ساله و 10 ساله است اینها جوانای 20 ساله بعد ما شما هستند. اینا باید بسیار از موارد فرهنگی رو مد نظر بگیرن. و از طرف دیگه شهرولی کابل تقریبا 2 سال قبل 1800 کارمند خانم رو استخدام کرد به خاطر 1 ماه در مورد پروژه‌ای که کار در مقابل گندم بود از طرف ریاست الوزرای محترم. ما تنها تارگت یا هدفی که داشتیم مادرها بود در خانه. یعنی 1800 خانم در 29 شهر کابل آگاهی کردن، پشت دروازه هر خانه رفتن و با خانم هایی که در خانه بودن برشان بسیار موارد عادی را از بحث کثافات گرفته، بحث سایه سبز گرفته، بحث نارچانی گرفته و بعضی موضوعات شهرنشینی برشان آگاهی کردن. چرا؟ چون طفل عموما در افغانستان میدونید چون پدر دنبال کار است عموما مادر تربیتش میکنه و با خانم ها صحبت کردن، با مادرای عزیزی که در کابل هستن صحبت کردن تا اینکه بعضی موضوعات از طرف مادر برای طفل گفته شود بسیار میتونه مفیدتر از این باشه تا از دیگه طریق باشه. بارگزای صاحب در ارتباط به فرهنگ ساختمان نشینی وقتی شما بلاک سازی میکنید کسی به حولی میشینه تا یک میای به یک بلاک میشینه تفاوت‌های خود را داره. شکایت مردم بر شما رسید از یاد است؟ اینطور از خب یک خودمو زندگی در بلاک یا آپارتمان بخشی از فرهنگ شهرنشینی است. چون بخواین نخواین در تمام دنیا او حویلی، او باغچه، او خانه کلانی که در ولسوالی داری یا در قریه داری او دیگه در شهر نیست و شما مجبور هستین بسیار از موضوعات مطابق شهر تنظیم بکنین. اگه دقت کرده باشین در هر بلاک زندگی بکنین یک مدیر بلاک دارین که اکثریت خوشتان نمیاد و همیشه قار هستن. و همیشه قوانین بلاک روی دیوار نوشته است که ساعت چند بعد بری، ساعت چند بعد بی، سر صدا نکنی، بالا و تا کل گپا. دیگه اتومات یک نفر اجست میکنه خودش. بخیر باشین بارزی صاحب گرامی. در ارتباط به جاده هایی که در کابل ساخته شده، سرک هایی که در حال ساخته شدن است، چقدر شهرولی کابل با ریاست ترافیک هماهنگ است؟ یک بحث کلانی که ما شما در شهر کابل داریم ساخت زیربنا است که شهرولی کابل انجام میده. زیربناها بدون شک سرک ها هستند در بحث ترافیک. بحث دیگه‌ایش است که خب زیربنا ساخته میشه چه اتفاق میفته؟ بدون شک مدیریت ترافیک شهر است که اداره محترم ترافیک وظیفه مدیریت موتورها را در داخل شهر داره. واضح‌تر براتون بگیم قطعا هماهنگ هستیم، خصوصا پل دومی که ساخته میشه ای با هماهنگی کامل با اداره محترم ترافیک انجام شد به خاطر که بتونیم در ساحه دیافانان ما شما یا سر زیرزمینی که برش میگیم ما شما ترافیک یا موتورها که میای بتونیم قوی مدیریت بکنیم و از دید شاخه هایی که به 4 زون میره اونا تقسیم بندی شود. که می پلی هم که ساخته میشه بیشتر به خاطر موتورها است که به 5 ناحیه غربی ما شما میره، ناحیه سوم، ناحیه پنجم، ناحیه 16م، 6م و 7م. بخیر باشین. یک ابتکار خیلی خوبه که امسال کردین، کوچه های فرعی را باز کردین. کسی براتون ممانعت نکرد؟ در 20 سال گذشته خط سرخ مردم بود. البته اگه دقت کرده باشین از امروز باز شدنش نیست. تقریبا 4.5 سال قبل دمی اوایلی که تحول شد بعد از روز 5م 6م شهرولی کابلی کار آغاز کرد که از پیش وزارت دفاع ملی ما آغاز کردیم از پل محمود خان. خب زمان بر هست. چرا؟ از دو دید.
اولی که این دیوارای سنودی رو بعد ما انتقال بدیم. ما ماشینری ما اکثرا مصروف چی از پروژه هست و برای پلان جداگانه تنظیم میکنیم در روزهای رخصتی انجام میدیم. این که دیگه می دیوارای سنودی بسیار سنگین هستن، یعنی موترهای ما نهایتا 1 تا و موترهای کالان ما 2 تا انتقال داده میتونه، از دید وزن زیادتر نمیتونه. به می خاطر زمانگیر هستن و خصوصا در ایامی که ما کار میتونیم کنیم، مثلا از ماه حمل تا ماه قفص را نمیتونیم به این موضوع رسیدگی بکنیم. به همین خاطر است که تقریبا 1.5 ماه 2 ماه قبل یک فیصله مشخص آمد که هر اداره مکلف دیوارهای خودش را برداره که در قسمت یک تشکری خاص میکنیم از وزارت محترم امور داخله، وزارت محترم دفاع و وزارت ها و ادارات دیگه که مسئولیت گرفتن به این دیوارها رو با همکاری شارولی کابل میبردن. بخیر باشین. خیلی مردم هم استقبال میکنن. ممکن کسانی که خانه هایشون تخریب میشه گلایه داشته باشن از شارولی کابل، اما در کل مردم بسیار خرسند از شما. بسیار زیاد تشکر و ما تا از آدرس مردم افغانستان از شما تشکری میکنیم. پس از یک میان برنامه کوتاه دوباره برمیگردیم در ارتباط با کار سرک های که نیمه کاره مانده کارشان. از بارگزای صاحب از اونها هم سوال میکنیم. دوباره خوش آمدین بیننده های عزیز. امیدوار هستم که تا این دم با ما باشین. بارگزای صاحب چای هم بگیرید، میوه خشک هم بگیرید، اینا رو به خاطر شما راحت باشید، میشه جان میکنین. ما میگیریم یک خواهش میکنم. یک چیز متوجه شدیم که ما شما ستام کردیم. از خود تیره تر است، من کم کرده. یک کمی تفاوت باید باشه. بارگزای صاحب میایم سر سرک ها. یک وقت فرصت که کردین با کوتل خیرخانه برین به سرم کوبه راین، قشنگی سرک که ببینین خودتان هم لذت میبرین. چندین بار رفته میره. ما با درون راحت تری رو دیدم، میتونیم چون تصویر برداری. خیلی قشنگ است، خیلی زیبا است، اما بعضی سرک ها هنوز نیمه کاره مونده. مثلا پروژه‌ای که شما در کوتی سنگی طرف کمپانی میره، اونجا کم ازدحام ترافیکی دیگه اواخر زیاد شده و بعضی سرک ها نیمه کاره مونده. اولویت بندی کردین سرک ها برای امسال چون زمستان هم رسیده. ما در جریان زمستان هستیم. بالکل در زمستان هستیم. ما 212 پروژه داریم که سرش عملا فعلا کار میکنیم. من تا 2 گپ فعلا نداریم، که غیرریزی که کانکریت ریزی، به دلیل که هوا منفی است و نمیتونه با کیفیتی که تعریف شده در قرارداد بعد از اینکه کار انجام شد و او استقامت را نه غیر داشته باشه و نه هم کانکریت. اما کارهای دیگه جریان داره، از بحث انتقالات مثلا بعضی از مواد ساختمانی که مونده تا بحث کاتینگ تا فیلینگ، مثلا پل هوایی برای که همین روزانه تا شب کار جریان داره و شبانه هم دیگه شیفت کار میکنه که بورینگ میکنن، یعنی برمه میکنه زمین را به خاطر که پایه های یا فایل هایش در وجود نصب بکنه. یعنی کار را طور تقسیم بندی کردیم که در فصل زمستان هم مطابق به نیازی که شهر داره کار جریان داشته باشه، یا گادرایی که سر خود پل برکه میمانیم که هر کدامش 21 متر و 30 سانتی است و 95 سانتی هم عرضش هست. انتقال بسیار جنگجوی است، فعلا انتقالش را داریم. یعنی در شهر کابل عملاً که زمستان هم هست فعلا کار جریان داره. قضیه برکی خو خیلی قوی هم بود. مردم باورم نداشت. مثلا ما در اجتماع هستیم، وقتی قضیه برکی پیش می اومد میگفتن این خواب و خیال است. اما امروز شما 80% کار از رو پیش بردین و الحمدلله که به خیر افتتاح شود و همین ازدحامی که در برکی در گذشته بود و حل شود. بارگزای صاحب از کوتل خیرخانه یاد کردیم یک مشکل کلان در اونجا به وجود آمده در چند سال. سرک ها خیلی قشنگ است، 6-7 قطار موتر هم میتونه رفت آمد کنه، اما حادثات ترافیکی شما در جریان هستین که خیلی زیاد میفته. برای پل هوایی چیزی برنامه دارین یا منتظر هستین که سرکی که طرف شمالی میره ختم شود؟ نه ما تقریبا 10 پل هوایی آبرو را به ارزش 47 میلیون افغانی که قرار داده شد، همین لحظه که ما تو صحبت می‌کنیم نصب جریان داره. لات دوم یا بخش دومش فکر کنم خلاص شده باشه، او هم یاد تدارکات است که در خود سرک کوتل چندین پل هوایی است. یک موضوع بود که در سرک کوتل ما می‌خواستیم دمی پکیج بگیریم، اما چون سرک کوتل کلان است ارزش بسیار زیاد، ببخشید طولش بسیار زیاد شد و به خاطر زیاد بودن طولش در دیزاین تغییر آمد که بتونیم از اون دیزاین استفاده کنیم یا از فرمول استفاده کنیم. به دلیل دراز بودن زیادش باز خم نکنه خود، و باز قصه انجینری است دیگه. مردم اذیت نمی‌کنه که اونا بازی یک لات دیگه شد یا یک پروژه دیگه شد که اگه اشتباه نکنم شاید تدارکاتش هم خلاص شده باشه. تو قصه ما نباید فراموش بکنیم. فعلا در سرک کوتل شما میتونید ببینید در هر تقریبا 500 متر تا 1 کیلومتر ما خط عابر پیاده داریم و زمانی که خط عابر پیاده میآید، عابر پیاده اگر عبور بکنه هم موتروان متوجه است و مشکلی ایجاد نمیشه.
پل هوایی هم انشالله خداوند خواست تا حمل دیگه جریان نصب از نام شروع میشه. ولی اگر ما واقعا همین مردم باشیم او هم بر ما کاری نمیکنه. یعنی سرک کوتل، سرک دارالمان، سرک کمپنی، سرک میدان، سرک های کلان ما شما 60 متر است، یک نفر حق داره با سرعت 80 کیلومتر حرکت بکنه. این بسیار اشتباه است که ما وقتی میخوایم از سرک عبور بکنیم، مثلا من در این قسمت سرک هستم، اونجا یک دکان است، من میخوام رد شم، ما باید عبور بکنم با سرعت 70 80 کیلومتر. اداره موتور بسیار سخت است. خودن یک بار که شما خودمون دادیم و خصوصا وقتی نیمه سرک میرین، نیمه دومش که از گلدان تا میشین، از بغل یک درخت تا میشین، موتوران سایه دید نداره. این ما باید در خود تغییر بیاریم که خب مثلا کار ما با اون دکان اونجا هسته، چقدر خوب است که ببینم خط عبور پیاده چند متر از ما دور است، هم به خاطر حفظ جان خود، هم به خاطر که آدم با جنجال نفته 100 قدم پیاده برم، چی مشکل است؟ عالی را مطمئن باشید در سرک کوتل که 10.8 کیلومتر از ما نمیتونیم در 20 متر یک پل هوایی جور بکنیم. او هم همین فاصله خود را داره. فلهذا بعضی موضوعات اطلاعات عمومی با بحث فرهنگ شهرنشینی است که مثلا وقتی که از سرک عبور میکنی اول بعد دست چپ خود را ببینید، تا ما بین سرک برین دست راست خود را ببینید. این موضوعاتی است که الحمدلله ما در نصاب تدریسی معارف و همچنین وزارت تحصیلات رئیس دفتر ما حضور داشت، بسیار از این موارد را جایگزین کرد. ماشاءالله بخیر باشین. بارگزای صاحب اصل مشکلی است که گلای مردمی بود که کوچه های فرعی چرا بسته هستند. امروز که کوچه های فرعی باز شدن، باز مردم سر صدایشان برآمده که اینا سبب میشن که سرک های عمومی را بند بندازن، موتورها از داخل کوچه ها میآید. در این حال در گذشته شما در مسیر دی افغانان در چند جاده های دیگه کابل هم پلای هوایی داشتین، اما مردم استفاده نمیکردن. پیامتان برای مردم چی است؟ خب ما اینو 10 بار گفتیم، بازم تکرار میکنم، ما و شما باید یاد بگیریم وقتی که ما میگیم در شهر زندگی میکنیم، بخواین نخواین بعضی معلومات افقی باید در مورد قوانین ترافیک داشته باشیم. این دلیل نمیشه که یک نفر باشکیل داره ندانه که مثلا خط سبقت باشکیل کجا هسته، از کدام طرف موتور باید عبور بکنه. و یک قصه در افغانستان از کسی که باشکیل داره و کسی که موتور داره، اگر هر قسم تکرش هم میگه موتور والا علامت است. اشتباه است. و من که یک عابر پیاده هستم، وقتی که از سرک عبور میکنم باید حق خود را هم بدانم، حق و موتورم بدانم که مشکل ایجاد نشه. این نیازمند یک کمی بحث های کلانتر، خصوصا در بحث آگاهی و فرهنگ شهرنشینی است که ما تقریبا سال گذشته 400 برنامه تنها در مکاتب داشتیم که در کنارش مواد تدریسی، موادی به خاطر سرگرمی، خصوصا کتابچه‌های نقاشی داشتیم برای متعلمین عزیز میدادیم، اونا رنگ‌آمیزی می‌کردن، بعد ما بینشان مسابقه برگزار می‌کردیم. در 400 لیسه در شهر کابل پارسال ما همین برنامه رو تنها داشتیم. بارگزای صاحب در ارتباط با آگاهی دهی از طریق رسانه‌ها مشخصاً کدام برنامه‌ای داری که مردم او رو دنبال بکنن؟ اول خب ما خودت امیال چیز هستیم، خودش یک کلان آگاهی است. ما در بحث آگاهی چی میکنیم؟ چندین چینل کلان ما داریم. ما در حدود 650 وکیل گذر داریم که حداقل از طریق معینیت محترم کلتوری سالی 10 بار با اونا نشست برگزار میشه و هدف این نشست رساندن پیام‌های شارولی کابل به شهروندان و دریافت بازخورد یا فیدبک شهروندان به شارولی کابل است. خصوصا اگر مواردی در این قصه باشه، در بحث دیگه هوا و گپای دیگه باشه که من تالاری که ما میشینیم با هم دیگر، تالاری است که در باغوش وجود داره. یک بخش قضیه است. بخش دوم قضیه شبکه‌های اجتماعی است که شما میدونید شارولی کابل قوی ترین رسانه‌ها را در شبکه‌های اجتماعی داره. شما که خیلی در دسترس هستید. بحث دیگه‌اش برنامه خود ما و شما هست. یعنی بسیار راحت میتونم بگم که حداقل هفته‌ای 15 برنامه هر هفته هم از طریق رسانه ما اینا رو همیشه داریم. جدا از برنامه‌ای که مثلا برنامه ما و خودت یک برنامه پیش بینی شده نیست. این مثلا ماه یک بار یا 2 ماه یک بار شاید ما خود داشته باشیم. در کنار این مورد بیشتر قضیه تقریبا 1800 خانمی که ما استخدام کردیم به خاطر آگاهی ای را داشتیم. در کنار این موضوعات بسیار همکاری خوب ما با ریاست محترم مساجد وزارت محترم حج اوقاف داریم که بسیار از موضوعات در خطبه‌های نماز جمعه میگه. شما میدونین در افغانستان مسجدها بهترین، مؤثرترین و تاثیرگذارترین راه، مجرا یا چینلی است که میتونه پیام خود بر شهروندان برسانی. اما مدل های ارتباطی هم که تعریف شده، بزرگترینش مهمش مجرا بودن است. درست است که وقتی ارتباط ایجاد میشه پیام از فرستنده است، گیرنده است، اما مجرا هست که هم برای پیام شما مشروعیت میده و میتونه میزان تاثیرگذاریش رو بر شما یک سنجش قوی بده که در افغانستان مساجد در صدر است. بخیر باشین. هموطنان عزیز، در بخش پایانی امروز بارگزای صاحب مواردی را صحبت میکنیم که خیلی روزا در سوشال میدیا، در شبکه‌های اجتماعی خیلی داغ است. یک میان برنامه کوتاه میرویم، دوباره برمیگردیم، سر و قضیه بحث میکنیم. دوباره خوش آمدین بیننده های عزیز. بارگزای صاحب،
بسیار کوتاه، شما متعصب هستین؟ مردم قضاوت کنن، نه دیگه تعصب چی؟ به خاطر مثلا تعصب سر چی؟ این روزا قضیه نامگذاری ما سر جایها، وطن بسیار چهارراهی‌ها، تعصب دارم، ایرا دارم. بله. تعصب سر وطن فوق العاده داریم. دوست داریم وطن. اگه قصه باز مسئله قایم باشه، آدم با کی تعصب بکنه؟ ما خانمم تاجیک است، با خانمم تعصب بکنم. ما عروس پنشیری داریم، با عروس خود تعصب بکنیم. ما عروس از فاریاب داریم، با قوم ازبک خود تعصب بکنیم. دختر دادیم، با داماد خود تعصب بکنیم. معنایی نداره. همگی گل یک باغ است. شما یک بار می افغانستان یک کمی مطالعه بکنین. خب اینطور اینا با هم دیگه بافته شده. بله. اینطور بافته شده، غیر از پروژه بگیرهایی که پروژه میگیرن و دان کرایی هستن و از درخت خود تبر جور میکنن و به ریشه خود میزنن که آدمای معلوم الحالی هستن و شناخته شده. دیگه کی میتونه تعصب داشته باشه؟ امکان نداره در افغانستان گپ شوه، چون دارین به خودتان ضربه میزنین و این غلط است. این قضیه که زیاد باستاب پیدا کرد در سوشال میدیا، اکثرش شما هم بر رسانه ها مطرح کردین و ما عملا دیدیم هم که ساخته شده بودن. این اصل نبود. اما آنچه که مهم است، این نامگذاری ها با قشر مخصوص، کسانی که از آدرس ادبیات باشند، با اونا شما مشوره کردین. مثلا شما بعضی اسمایی دارین که مردم محل باید ازشان پرسان شود. از این آدرس ها چیزی شما طلب همکاری؟ ببینن یک چیزی که همیشه شاروالی کابل دیدگاهش است، این است که شهر کابل باید عظمت 50 سال پیش خود را در منطقه به دست بیاره. شما ببینید 50 سال پیش شهر کابل یک مکان زیبا، متمدن، با فرهنگ در تمام آسیا بود و از کشورهای مختلف آسیایی، اروپایی و امریکایی به خاطر چطور براتون بگم، به خاطر لذت بردن، به خاطر اینکه یک فضای بهتر داره می آمدن و اینجا به عنوان گردشگر. یک. دوم، ما باید به همون تاریخ مراجعه بکنیم که واقعیت ها چی بوده. ما چند بار میخوایم واضح صحبت بکنم. مثلا اینکه شاید قصه نو شار یا شار نو باشه. نه؟ بله. ما به نام زیره یک مجله بود در اکادمی علوم که 50 سال پیش او چاپ میشد. نو شار در اوج نوشته است. اینکه چرا توجه نشده بعدش علایده است. یعنی گذشته داشته. بله. چیزی نه تغییر کرده، نه کسی اختراع کرده، نه ابتکار کرده، نه ابداع کرده از خود. مسئله 1500 فامیلی، شما برین یک بار اسناد مشخص که پروژه او زمانی که ساخته شده بود به خاطر افسرهایی که نمی‌فهمم کجا قوای هوایی بود یا کجا بود، اسناد شما دیدیم مطلق در تمام مکاتبشون اگر به دری بوده نوشته شده که 500 فامیلی، اگر پشتو بوده 1500 فامیلی بوده. این که اونا بی خبر هستن از این موضوع مسئله خودشان است دیگه. ما چیزی گفتن که زبان دراز مخالفین شما به اصطلاح اصلی است که میگن چه نیاز است. خب چه نیاز است که 500 فامیلی رو شما اومدین به 30 زبان؟ خوب است که دو زبان ما ملی است، باید به هر دو زبان باشه و یک زبان دیگه ما شما خونیست که البته زبان انگلیسی است، چون وقتی که ما در گوگل مپ اینا رو میدیم اما معادل انگلیسیش هم نیاز است. بخواین نخواین گردشگر میاد، توریست میاد، باید بتونن از اون طریق آدرس ها رو پیدا بکنن و دو زبان ما در یک پشتو است، به هر دو زبان باشه. مثلا بسیار از جاها داریم که امکان نداره دالمان چی میخوای نوشته بکنی، دیمزنگ چی نوشته میکنی، دیوانان چی نوشته میکنی، چلستون چی نوشته میکنی، کلور پشتر چی نوشته میکنی، او بحثش جداست. اما وقتی که یک معادل از قدیم وجود داشت و کسی توجه نمیکرد بهش، نمونه چاره ساعتنامه، چرا ساعتنامه گفتن نمیشه؟ شما 50 سال پیش در تمام اسناد ساعتنامه است، چاره مکریان است. یا یک بحث دیگه که یک تعداد درک کرده نمیتونن، مثلا خود چهارراهی و سه‌راهی، مثلا چهارراهی شهید یا شهید سلورلاره، چهارراهی یا سلورلاره این نام معرف نیست برادر، او شهید است که نام خواست از جان شهید. اگر نیتشان ای است که در پشتو مثلا بگیم چهارراهی شهید، خب ساختار غلط میاد، بعد بگو شهید سلورلاره. شما خبر دارین که زبان پشتو و فعل فاعل مفعولش خیلی فرق میکنه با داری از اول و دوم آمدنش بسیار تفاوت داره. دیگه هیچ چیزی نو ابداع نشده و اختراع نشده. او باز یک قصه دیگه است که یک تعداد مردم از این راستان نان میخورن که تخم تعصب را کشت بکنن، خود زمین ندارن. فعلا تخم تعصب در فیسبوک منداده، در فیسبوک کشتم نمیشه، اصلا برشان نمیده. دقیقاً. واقعا زحماتتان قابل قدر است. بزرگیتان. بارزه صاحب گاهن در اوج مصرفیت و کار که باشین این موارد را وقتی میشنوین میبینین ناراحت میشین؟ نه ناراحتی نداره. خب والله بسیار خنده کردیم در 2-3 روز گذشته چون باز خدا خیر بده فیسبوکی ها یک چیزایی از یا جور کرده بود که دوغاباد هم کسی در پشتو ترجمه کرده بود از این طرف میدیده. خب اینا با 2-3 گروه هستن، اینطور نیست که تنها اینا با 2 گروه از یک گروه پیج است. ما میشناسم کلشانه، باز یکی میای حمایت میکنه. ببینن من تو واضح بگم
یا آدمایی که گپا رو گفته اگر فکر میکنن خدای ناخواسته یا شارولی کابل یا خودم به عنوان یک فرد جدا از مسئولیتی داریم ما کدام صحبت غلط درباره برادر تاجیک خود میکنم، کلا کور خواندن به زبان ایرانی یکم بگیم بیخی مکمل کور خواندن. این گپ اوی است. یک موضوع نامگذاری بود، قصهش معلوم است، اسنادش معلوم است. ایده کدام موضوعی نیست که توی که اوج نشستی داری تعصب میکنی من با آینه که تو یک مردم یک سمت ببینم. نه تو خودت یک فرد معلوم الحال هستی، همگی میشناسید. و در اون طرف یک مشکل کلانی که من میبینم این است که اونا چون نمو یک پولی برشان به عنوان سوشال برشان داده میشه و اونجا غذا برشان الحمدلله میرسه که خوش هستیم، یک افغان ما نان میخوری گپ بسیار خوب مصروف هستن، مصروف نان خوردن هم باش خوب است. و در کنارش وظیفه دیگه نیست، چون بعضی از کشورهای اروپایی 3-4 سال بعد ما تنها زبان بخوانن و طبیعتا قبل از اینکه از جبران اینجا یک وظیفه داشتن خانه قرار بشینن، باز دیگه یک تلویزیون معلوم الحال هم هست، فیسبوک هم هست که فقط اونجا میگن در آینده فقط یک سند برای خود میمانن، ویدیوی خودم میبینن، ضمانت اجرایی نداره و دستشان به جای نمیرسه. با او حالت هم باز من میگم از اینکه روانی شون بهتر است که خود تخلیه بکنن. با ما حالت هم مشکل نداریم. نهایت بحثی است که هرچی بگوین حقیقت وقتی که برملا کنی کل صفر میشه. واقعیت چیزی بود که واقعا گفتین بر مردم قضاوت میکنه، واقعا مردم قضاوت میکنه. ما چیکاره که بگیم حتما واقعیت است یا نه، چیزی که میتونیم و میگیم. بارگزای صاحب، نام شما با کابل گره خورده و ما هم خیلی خوشحال شدیم و هستیم که در برنامه شام کابل شما را داشتیم. برای دقایق آخرین برنامه ما چی گفتنی برای مردم داریم؟ والا امیدوار هستم هر کسی هر جای از فرق نمیکنه، در کابل است، در افغانستان از بیرون است، که قلبش به خاطر وطن میتپه متوجه باشه. او دیگه با هر فکر سیاسی است مربوط خودش میشه، اما از آبادی وطن خوش باشه. درست است که با هر فکر سیاسی که تو هستی اصول را زیر پای نکو، خبرنگاری را مسخره نکنین، خبرنگاری را ابزاری جور نکنین. اصول را همیشه نگاه دارن. او که باز تکرار میکنم یک فکر سیاسی داری، یک جهت داری و بحث خود است، من تو را این طرف تشویق میکنم نه اون طرف. و یک تعداد مردمی که باز هنوز افغان بودن برشان ثابت نیست، اونا خود معلوم الحال هستن دیگه. از او اگه ما گله کنم تو چرا این کار کردی، بعد از ما سوال کنن که بیادر یادم من مشخصه که افغان است یا نه. یک تعداد دیگه الورز ما دیدم چند تا پست کردن مایکروسافت ما کم گرفتن. در موبایل‌های ما شما در کامپیوتر خوی کیش زبان فارسی است، کیش دری است. این رو ما کم کردی چرا این کار کردی؟ ما گفتم قصه تو بسیار کلان است. یا اینکه دیگه بی بی سی دری و پشتو رو ما کم کرده. اونا رو ما قطعا صحبت نمی‌کنیم. اما خود شما از بیکاری دنبال سوژه میگم شما آزاد هستین. دیوانه آزاد است. بیاد هر چی میکنید هیچ گپی نیست. ما چیزی نمیگم اونا را. بخیر باشین بارگزای. بسیار لطف کردید. سلامت باشین. بسیار تشکر که به برنامه ما تشریف آوردین. هموطنان عزیز و نازنین، این بود برنامه شام کابل و برنامه خیلی عالی داشتیم با بارگزای صاحب، سخنان خوب داشتن. امیدوار هستم که قضایا و مواردی که بارگزای صاحب مطرح کردن هموطنان عزیز ما در فرهنگ شهرنشینی ما او را مد نظر بگیرن و شما برنامه شام کابل را هر شب انشاءالله بیننده می باشین و امیدوار هستم که از نظریاتتان ما را هم مستفید بسازین. تا شب دیگر با مهمان دیگری که در خدمت شما عزیزان قرار می گیریم، شما را به پروردگار می سپاریم. بخیر و سلامت باشین.